با سلام و درود به کاربری خوب مجموعه حساب تویو. بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. در جلسه گذشته ما موضوع تراز آزمایشی رو با هم بررسی کردیم. من بهتون توضیح دادم تراز آزمایشی چیه و اگه بخوایم یک تراز 2 ستونه و 4 ستونه تهیه کنیم به صورت سنتی چجوری باید این کار رو انجام بدیم. اما این جلسه ما در قسمت 11 از فصل 4 در این بخش از فصلمون هستیم و موضوع این جلسه‌مون نحوه بررسی اشتباهاته. منظور از اشتباهاتیه که ما به عنوان حسابدار در یک سازمان در انجام اون وظایف حسابداری که باید انجام بدیم. وظایفی مثل تجزیه و تحلیل، مثل ثبت، مثل گزارشگیری. در واقع اگه یه تعریفی بخوایم از اشتباهات در حسابداری داشته باشیم، تعریف خاصی که نداره، میدونیم دیگه اشتباهات در حسابداریه، ولی به صورت کلی شما این نکته رو باید در نظر داشته باشین که بروز خطا و اشتباه در حسابداری امر واقعا طبیعی و بدیهیه و برای هر شخصی پیش میاد و یه چیزیه که شما اگه به عنوان حسابدار اشتباه کنین چیز عجیبی نیست. یعنی با توجه به حجم کاری، با توجه به رویدادهایی که هر حسابدار داره انجام میده، خب این اشتباه انجام میشه. فقط هم حسابدار نیست، اما تو هر کاری، تو هر شغلی که باشیم، خب انسانیم و اشتباه میکنیم و احتمال اشتباه تو هر چیزی وجود داره و در حسابداری هم همین اتفاق میفته. یعنی ما اشتباه میکنیم، ولی البته بگم ما همیشه باید سعی کنیم که با دقت به عنوان حسابدار کارمون رو انجام بدیم. اونم به خاطر حساسیتیه که در شغل حسابداری وجود داره. به هر حال یه سری تصمیم گیری ها، یه سری گزارشات، یه سری اتفاقات از روی دیتای حسابداری همیشه گرفته میشه و دیتای حسابداری مستقیما ارتباط داره با بحث فروشمون، با بحث بانکمون، با بحث دریافتا و پرداختامون، با بحث سود و زیانمون. برای همین درسته که اشتباه میکنیم و این اشتباهات همیشه وجود داره، ولی به هر حال وظیفه ما اینه که همیشه با تمرکز کامل کارمون رو انجام بدیم و همیشه خطاهامون رو به حداقل برسونیم تا به هر حال اون مؤسسه و سازمانی که داریم درش کار میکنیم ضرر و زیان از گزارش‌های ما، از ثبت‌های ما نبینه. اگه به مراحل حسابداری نگاه کنیم، مرحله اول شناسایی، مرحله دوم تجزیه و تحلیل، مرحله سوم ثبت و مرحله آخر گزارشگیری از دیتای حسابداری یا اطلاعات حسابداریه. خطا و بروز خطا توسط حسابدار میتونه تو هر کدوم از این مراحل، مثل مرحله گزارشگیری، مثل مرحله ثبت، مثل مرحله تجزیه و تحلیل یا شناسایی انجام بشه. یعنی ما با توجه به اینکه همه این مراحل رو انجام میدیم در چرخه حسابداری خودمون، خب تو هر کدوم از این مراحل میتونه این خطاها اتفاق بیفته و یه چیز کاملا طبیعیه. و اگه بخوایم اشتباهات حسابداری رو یه طبقه بندی ازش داشته باشیم، اولین طبقه بندی میشه اشتباه در زمان شناسایی، بعد میشه در زمان تجزیه و تحلیل، ثبت اطلاعات، حالا چه تو سند حسابداری، چه تو دفتر روزنامه، چه تو دفتر کل، و اشتباه در گزارشگیری. یعنی همه چی اونم درست ثبت شده ولی توی گزارشگیری ها مشکل داریم. اشتباهات میتونه تو مراحل مختلفی اتفاق بیفته. اشتباهات علاوه بر این که میتونه تو مراحل مختلفی اتفاق بیفته، تو روی رویدادهای مختلفی هم میتونه اتفاق بیفته. منظور از رویداد چیه؟ ببینید ما در حسابداری خب رویداد فاکتور خرید داریم، فاکتور فروش داریم، تصفیه های دریافت و پرداخت داریم، هزینه داریم، محاسبات داریم مثل محاسبات حقوق دستمزد، مالیات، بیمه، انواع گزارشاتی که حسابدار باید تهیه کنه، تجزیه و تحلیل اسناد حسابداری که باید انجام بده، انتقال اسناد به دفتر روزنامه، از دفتر روزنامه به دفتر کل، یا اصلا بخواد تراز آزمایشی بگیره. خب تو هر کدوم از اینا ممکنه اشتباه بشه. یعنی مثلا ما تو قسمت محاسبات که حقوق دستمزد آورده، ما یه محاسبمون رو اشتباه انجام بدیم، طبق همون محاسبه اشتباه سند میخوره، طبق همون سندی که خورده میره تو دفتر روزنامه، طبق همون چیزی که رفته تو دفتر روزنامه میره رو دفتر کل یا تراز آزمایشی براش گرفته میشه. یعنی
از یه جای این اشتباه شروع میشه و به مراحل بعدی هی منتقل میشه و این روند یه چیزیه که خب در حسابداری اتفاق میفته. البته که خب با یه سری تدابیر و یه سری چیزا که در حسابداری فعلی و نرم افزاری وجود داره این اشتباهات واقعا به حداقل رسیده. من این که میگم وجود داره و توضیح نمیدم بیشتر از این بابت اینه که خب ذهنتون نره به یه سمت دیگه. من مثلا میشینم از خوبیای نرم افزار حسابداری میگم بهتون و خیالتون راحت میشه که خب ایول من خیلی از کارامو داره نرم افزار انجام میده پس خیلی اشتباهاتم کمتر میشه و همین اتفاق میفته. حالا در آینده در قسمت‌های بعدی که به فصل نرم افزار هم رسیدیم بهتون کامل توضیح میدم. اما از اشتباهات گفتیم، طبقه بندیشون، انواع اشتباهات از نظر رویداد مالی، یه چند تا ثبت اشتباه با هم ببینیم. خب به عنوان یه حسابدار ما میتونیم نامحدود در جاهای مختلف اشتباه کنیم، ولی دوست داشتم چند تا مثال براتون آماده کنم که ببینید این اشتباهات چجوریه. مثال ثبت‌های اشتباهی که وجود داره، مثلا یکی از اشتباهات تو شناسایی رویدادهای مالیه. ما اشتباه شناسایی کنیم. شناسایی چی بود؟ همون بحث تجزیه و تحلیل دیگه. مثلا یه رویدادی اتفاق میفته ما بدونیم سندش چیه و با چه معینا و حساب کلایی باید اینو درگیر بکنیم. حالا مثالش رو براتون میزنم واضح تر بشه. مثلا یه رویدادی اتفاق افتاده، رویداد فاکتور فروش بوده. آقای محبوبی بنر مثلا 2/3 یه عدد 1800 خرید کرده، قیمت واحدش بوده 1800 ریال. عدداشو بزرگ ننوشتم که زیاد حالا اذیت کننده نباشه. ما این رویداد رو دیدیم و اشتباه اومدیم ثبتش کردیم، یعنی ثبت اشتباه کردیم، در فرم سند حسابداری اومدیم زدیم حساب‌ها و اسناد دریافتنی بدهکار دارایی ثابت بستانکار. خب این که الان دارایی ثابت نبود، این یه چیز دیگه بود دیگه. یعنی ما به جای اینکه بیایم فروش رو بستانکار کنیم اومدیم دارایی ثابت رو بستانکار کردیم. در واقع در شناسایی اون رویداد اومدیم خطا کردیم و این بخش رو میبینید که قرمز شده. این بخشیه که الان خطا داره و باید اصلاح بشه. سند صحیحش هم میشه این، یعنی شما اگه بخواید ثبت صحیحش هم ببینید میشه همون حسابات اسناد دریافتنی که بدهکار شده درسته، پایینم فروش کالا و خدمات بجاش باید بستانکار بشه. این میشه مثلا اشتباه در شناسایی. حالا یه مدل اشتباه هست در انتقال به دفتر روزنامه که اینجا ما یه سند حسابداری داریم میخوایم انتقالش بدیم به دفتر روزنامه، اشتباه میشه. مثلا اینجا ببینید سطر اولش رو که اومده انتقال داده کجا رو اشتباه کرده؟ یکی این که این 1800 رو زده 1500 و اگه میخواسته درستش ثبت کنه باید میزده 1800. این الان میشه یه مدل اشتباه. یا مثلا سند دفتر روزنامهش درست بوده، در انتقال به دفتر کلش اشتباه کرده. بچه‌ها این بحث دفتر روزنامه و دفتر کلی رو تو قسمت‌های قبلی بهتون کامل توضیح دادم یعنی اگه قسمت‌های قبلی رو ندیدین برگردید ببینید. من دیگه توضیح نمیدم چی چون دیفالت یا پیش‌فرض اون ذهنی من اینه که اینا رو همه رو دیدید. اشتباه در انتقال از دفتر روزنامه به دفتر کل. اینجا چیکار می‌کنه؟ مثلا یه دفتر روزنامه داریم می‌خوایم کلش رو بنویسیم. ببینید اینجا مثلا تو ببینید الان این اشتباه خورده. اشتباهاشو ببینید قبل از اینکه ادامهشو نشون بدم بهتون. کجا اشتباه کرده؟ اینجاها ببینید مثلا توی دفتر کلبارایی اومده به جای حساب‌ها و اسناد دریافتنی تو پرداختنی نوشته. پایینی مثلا شماره سند رو به جای 50 نوشته 5، عطفش رو به جای 1 نوشته 3، تشخیصش به جای بستانکار بدهکاره و درستش رو اگه میخواست بنویسه باید این شکلی مینوشت ولی اشتباه شده. یعنی ما تو مراحل مختلف میتونیم اشتباه کنیم. اشتباه در تهیه تراز آزمایشی. حالا شاید اصلا سندش رو درست داده، دفتر روزنامه درسته، دفتر کل درسته، ولی اومده تراز گرفته. تراز خودش یه گزارشیه که اشتباهات رو نشون میده، ولی ما ممکنه در تهیه تراز اشتباه کنیم و فکر کنیم که بقیه جا رو اشتباه کردیم. یعنی شما زمانی که تراز آزمایشی میگیرید و میبینید که بالانس نیست، اولین اقدامی که باید انجام بدید اینه که خود تراز گرفتنه رو دوباره بگیرید
که ببینید اصلا ترازتون رو درست گرفتید یا نه. اگه ترازتون رو درست گرفته بودید، حالا مثلا برگردید چیزای دیگر رو چک کنید. ولی اشتباه در تراز اینطوریه که مثلا ما یه دفتر کل داریم، ترازمونه که اومدیم بگیریم، ببینید اینجا مثلا یه طرفش 1800 بردیم، یه طرف 1500 بردیم، بالانسش به هم خورد و این 1500 اشتباه کرد و تراز درستی که با هم میگرفتیم اینطوری بود. اینا اشتباه خیلی ساده ایه ها. من صرفا میخوام مثلا چند نمونه براتون مثال بزنم میذاره ذهنتون آماده بشه. مگر نه شما برید توی شرکت کار کنید، اگه یه اشتباهی انجام بدید به همین سادگی قابل پیدا شدن نیست، چون به هر حال حجم گردش‌های اون شرکت هرچی بیشتر باشه شما کارتون سخت‌تر میشه. خب بریم سراغ یه سری سوالات متداول. آیا فقط اشتباه توسط حسابدار اتفاق میفته؟ خیر، ممکنه اشتباهات از یه سری مراحل دیگه هم باشه. مثلا ببینید شما اولین قدم اینه که بیایم رویدادها رو شناسایی کنیم دیگه. از کجا شناسایی می‌کنیم؟ از اسناد مثبت، همون فاکتوری که دیدیم. ممکنه اصلا فاکتوری که گرفتیم اشتباه باشه و باعث اشتباهات سیستم ما بشه. ممکنه زمانی که داریم تراز آزمایشی میگیریم، زمانی که داریم دفتر روزنامه میگیریم، دفتر کل میگیریم، نرم افزار حسابداریمون مشکل داشته باشه و باگ داشته باشه، خطا داشته باشه. این دیگه دست ما نیستش، باید با پشتیبانی تماس بگیریم، پشتیبانی نرم افزار. یا مثلا یه سری افراد دیگه‌ای که به ما دارن گزارش میدن، دیتا میدن، اطلاعات میدن، به ما اطلاعات اشتباه بدن و ما در کارمون اشتباه پیش بیاد. یعنی همیشه هم تقصیر سمت حسابدار نیست. فقط حالا اصلا این که ما دنبال مقصر بگردیم یه بعد قضیه است و یه بعد اینه که پیدا کنیم اشتباه رو. بیشتر ما تمرکزمون اینجا سر پیدا کردن اشتباه تو این ویدیوها. حالا اینکه اگه اشتباهی رخ داد مقصر کیه و در واقع چه اتفاقاتی بعدش میفته این موضوع جلسه ما نیست، ولی به هر حال در نظر داشته باشین شما این موارد هم همیشه در نظر بگیرید. یعنی باگ نرم افزار، اون فاکتوری که دریافت میکنید، همیشه اینا درست نیست. چون مثلا شما یه فاکتور خرید میخواین ثبت کنین، یه شرکت دیگه بهتون داده، اون شرکت هم یه حسابدار داره دیگه، اون حسابدار هم قطعا اشتباه میکنه و این اشتباه میتونه به شما منتقل بشه. سوال بعدی، اشتباهات در حسابداری باعث چه اتفاقاتی میشن؟ خب خیلی اتفاقات مختلف، واقعا بستگی داره به اون ماهیت اشتباهی که انجام شده. یه موقع از اشتباه خیلی کوچیکه با یه در واقع سایز کوچیکی از تغییر توی حسابا که تأثیر چندانی نداره. یه موقع از اشتباه خیلی بزرگه. یه موقع از اشتباه مثلا در حدیه که ما دفاترمون اشتباه نوشیم رد میشه، شرکت علل رأس میشه. یه موقع از محاسبات حقوق یه نفر مثلا اشتباه شده، در حقش اشحاف شده. یه موقع از ما اشتباهمون مثلا در مورد گزارش‌های مالیاتی بوده، مالیات حقوق بوده، بیمه بوده، باعث جریمه شرکت شده. یعنی خیلی گسترده است. یه موقع است ما یه گزارش سود و زیان درآوردیم به مدیر دادیم و مدیر طبق سری پارامترها اون رو حالا برای خودش چیده و یه تصمیم اشتباه از رو گزارش اشتباه ما میگیره و مسیر اصلا اون شرکت شاید متحول بشه بره یه مسیر دیگه. خیلی فرق داره. یعنی شما اشتباه مثل چی بگم، خدای نکرده مثلا شما تصادف رانندگی دیگه، یه موقع است مثلا یه سپر به سپر میشه یه ماشین، یه موقع است که خدای نکرده اتفاقات مثلا بدتری میفته. بستگی به گستردگی اون اشتباه داره. نتیجه نهایی اشتباهات چیه؟ باز سوال تقریبا تکرار شده. تصمیم گیری اشتباه مدیران، نداشتن سیستم اطلاعات مالی. وقتی ما اشتباه میشه سیستم حسابداریمون، خب نتیجهش میشه این که ما یه سیستم جامع یک پارچه درستی نداریم که از روش بخوایم اطلاعات بگیریم. از طرف بیمه جریمه میشیم، مالیات جریمه میشیم و خب شاید مهمترین اتفاقی که میفته اینه که اون کسب و کار به گزارشایی که میخواد نمیتونه دست پیدا کنه و نمیتونه خوب رشد بکنه، بزرگ بشه، توسعه پیدا کنه. سوال بعدی، در صورتی که اشتباهات ثبتی را یافتیم نحوه اصلاح اونا چجوریه؟ خب خیلی سوال مهمیه بچه‌ها. ببینید تا الان من گفتم این اشتباه چیه، اون اشتباه چیه، این چجوریه، انواع اشتباه رو بهتون توضیح دادم، عواقب اشتباه رو بهتون گفتم، ولی در مورد اصلاح اشتباهات چیزی نگفتم.
در واقع خواستم این 2 قسمت رو از هم جدا کنم، یکی بررسی و شناخت انواع اشتباهات برای شما، یکی هم نحوه اصلاح اشتباهات که شما اگه به عنوان حسابدار حالا اشتباهاتتون رو پیدا کردین چجوری اونا رو اصلاح کنید. اینو توی جلسه مجزا در جلسه بعدی براتون آماده کردم. در واقع جلسه بعدی قراره که نحوه اصلاح اشتباهات رو با هم بررسی کنیم. اول در این جلسه کمکتون کردم با انواع اشتباهات، نتیجه اشتباهات، اتفاقاتی که ممکنه پیش بیاد بابت اشتباهات شما رو آشنا کردم. حالا میریم سراغ این که اگر اشتباه کنیم چجوری اون اشتباهات رو رفعشون کنیم تا اونجایی که بتونیم رفعشون کنیم. خیلی ممنون که تا اینجا همراه ما بودین. سابسکرایب کانال یوتیوب اگه از ویدیوها خوشتون اومد یادتون نره. در آخرم که نظر یادتون نره، چه در کانال یوتیوب چه در وبسایت نظر حتما بذارید. نظرهای شما به ما کمک میکنه که هم کیفیت ویدیوها رو بهبود بدیم، بهترشون کنیم، فیدبک به ما بدین. همین که به هر حال یه دلگرمیه از این که این احساس به ما دست میده که شما همراه ما هستید و ما رو دنبال میکنید و از ویدیوها خوشتون میاد. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.